و در نهایت دریای زیبا که روز آدم رو میسازه دیگه. حالا سلیقه‌ایه، بعضیا دریا رو دوست ندارن، مجبورم نیستن دوست داشته باشن. من به شخصه تو تجربه خودم عاشق دریام، این که بیام کنار ساحل پایی به آب بزنم و برم کارهای دیگم رو انجام بدم. الان یه دوستی بغل من بود از عراق اومده، دریا گفت نداشتیم. خب ندارن دیگه، دریا ندارن که عراق. داشت لذت می‌برد، گفت مال اینجایید؟ گفتم آره. گفت خوش به حالتون. واقعا خوش به حالمون، چه نعمتی داریم، چه نعمتی داریم. خدای شکرت، خدای شکرت.